سلام دوستای عزیزم. ما امروز اومدیم به منطقه 5 تهران و در میدون پونک هستیم در قسمت شمال غربی تهران و میخوایم به مرکز خرید بوستان بریم و اینجا رو با هم دیگه ببینیم. در ابتدا خیلی ممنونم از اینکه همیشه ما حمایت میکنید و برای ما کامنت میذارید، واسه ما خیلی ارزشمنده. ممنون میشم اگر از ویدیو خوشتون اومد کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هم لایک کنید. خیلی ممنونم. مرکز خرید بوستان یه پاساژ بزرگ و کامل و میتونم بگم محبوب و معروف محله پونکه که برای خرید لباس و مواد غذایی و مایحتاج خانواده خیلی مناسبه. این مرکز خرید به علت اینکه در محدوده طرح ترافیک تهران قرار نداره خیلی پر رفت و آمده. نزدیک به 1000 تا واحد تجاری و فروشگاه داره و از این نظر خیلی کامله. یکی از مزیت‌های این پاساژ وجود چندین بانک مثل بانک‌های تجارت، صادرات، شهر، ملت، ملی، پارسیان، پاسارگاد و اقتصاد نوینه که باعث شده این مرکز خرید رونق بیشتری بگیره. یکی از ویژگی‌های این مرکز خرید بزرگ بودن اونه و راهروهای خیلی زیاد و تو در تو داره. یعنی اگه حواستون نباشه ممکنه ببینید که دارین جای تکراری رو می‌گردید. شما تو این پاساژ میتونید انواع لباس‌های مردونه، زنونه، فروشگاه‌های موبایل، صرافی، فروشگاه‌های کیف و کفش، ساعت، عینک و خیلی از اجناس دیگر رو ببینید و اگه دوست داشتین اونا رو خریداری کنید. تو این فروشگاه یه شعبه از فروشگاه شهروند هم هست که اگه شما به دنبال خرید مواد غذایی و مایحتاج خونه هستید میتونه جای مناسبی باشه. طبقه زیرین و پایین این مرکز خرید یک محیط بازی برای کودکان داره که بچه‌ها میتونن در حین خرید بزرگترها به اونجا برن و با خیال راحت بازی کنن. یکی از نکات مثبت این پاساژ قیمت مناسب اجناسشه که باعث میشه شما کالایی که میخواین رو با قیمت مناسبتری خریداری کنید و میتونم بگم هر قشری رو میتونه این مرکز خرید راضی نگه داره. این رو هم بگم که این پاساژ یه شعبه شهر کتاب هم داخلش هست که میتونید انواع کتاب‌ها، لوازم تحریر، لوازم نقاشی رو اونجا با قیمت خیلی مناسب و خیلی کامل بخرید که من قبلا از شعبه مرکزی شهر کتاب یه ویدیو تهیه کردم که
میتونید تو کانال اون رو ببینید. این مجموعه یک پارکینگ با ظرفیت 700 تا ماشین داره که با توجه به شلوغی منطقه میتونه خیلی ایدئال باشه. ساعت کاریش هر روز از ساعت 9 صبح تا 10:30 شبه و از نظر مسیر دسترسی هم شما میتونید از اتوبوس استفاده کنید، از اتوبوس تندرو استفاده کنید. فقط کافیه که برین و بیارتی میدون صادقیه و دانشگاه علوم تحقیقات رو سوار شین و ایستگاه پونک پیاده بشین، یا اگر از ماشین شخصی میخواین استفاده کنید یا تاکسی استفاده کنید میتونید از تاکسی های خط میدون پونک که مقصدشون میدون پونک است استفاده کنید. راجب مترو، این ایستگاه متاسفانه فعلا ایستگاه متروی نزدیکش نداره و فقط مترو ایستگاه صادقیه هستش که شما باید مترو صادقیه پیاده بشین و سوار خط تاکسی های میدون پونک بشین و به این مرکز خرید برسید. درسته بله. بگو چرا؟